به شما همراهان برنامه خاوران. مرسده قایدی هستم، همراه شما در این برنامه. یک خبر خوب دیگه برای جنبش دادخواهی. امروز در استکهلم دوباره حمید نوری باید در انفرادی و در زندان بمونه. در همین رابطه دیدبان ایران اطلاعی داده که در ابتدا اون اطلاعی رو براتون میخونم. دوران بازداشت موقت حمید نوری تمدید شد. امروز دوشنبه 2 مارس 2021 جلسه مذاکره برای تمدید دوره بازداشت موقت حمید نوری در دادگاه استکهلم برگزار شد. دادگاه به درخواست دادستان پرونده دوران بازداشت موقت حمید نوری را تا 30 مارس 2021 تمدید کرد. دیدبان ایران 2 مارس 2021. زمانی که صدای دادخواهی مادران و عزیزان از ایران شنیده میشه، در این دوران اخیر میبینیم همین امروز زمانی که یکی از جنایتکاران دهه 60 و 67 رو دارن پروندهش رو برای دادگاه آماده میکنن، ما میبینیم پیام مادر بهنام محجوبی رو که به دست ما رسیده مطرح میکنه. عزیزمو از من گرفتی، من به مادران دادخواه پیوستم، من از خون فرزندم نمیگذرم. و در هفته‌های اخیر عکسایی از مادران دادخواه و از مادران که در هر از 78 گرفت، از دهه 60 78 88 96 98 دست در دست هم عکس گرفتن و گفتن ما ادامه دهنده راه عزیزانمون هستیم. دورانی که بهنام محجوبی عزیز رو کشته بودن و در بیمارستان نگهش داشته بودن، مادران داغدار، مادران دادخواه لحظه مادر بهنام رو تنها نذاشتن. و اونجا بود که نشون دادم که صدای دادخواهی صدایی به هم پیوسته است. من اینجا لازم میبینم یک نقل قولی از یکی از مادران دهه 60، یکی از مادران خاوران که الان در میان ما نیست، مادر یاحی عزیز که 3 فرزندشو رژیم جنایتکار اسلامی تیرباران کرد. وقتی بردنش به کمیته برای اینکه ازش تعهد بگیرن که نباید به خاوران بری و نباید مراسم بگیری، مادر یاحی گفت شما هر حرفی بزنین من به خاوران میرم، من مراسم میگیرم. بازجو ازش پرسیدن شما چطور با هم آشنا شدید؟ گفت شما ما رو با هم آشنا کردید، شما فرزندان ما رو گرفتین تو زندان گذاشتین، شما فرزندان ما رو اعدام کردین، بدون نام نشان در خاوران گذاشتین و ما اونجا بود که خانواده ها به هم آشنا شدن و الان ما یه خانواده بزرگ هستیم. و از دهه 60 تا به امروز، همین الان که داریم صحبت میکنیم، میبینیم که درد مشترک مادران و خانواده های دادخواه از عزیز از دست دادنه. به درست ناهید شیرپیشه مادر پویا بختیاری مطرح کرد که من دیگر چی دارم از دست بدم؟ شما عزیزترین عزیز من از من گرفتی، عزیزی که صاحب براش آرزوها داشتم. من دیگه چی دارم؟ من صدای دادخواهیمو به گوش جهان میخوام برسونم، من نخواهم گذشت. و دیدیم مادران دست در دست هم به فرزندانشون قول دادن که نخواهند گذاشت که یاد عزیزانشون فراموش بشه و صدای دادخواهیشون فراموش بشه. و دایی شریفه عزیز هم زمان که مادر بهنام عزیز پیامشو میده، دایی شریفه عزیز میاد تهران و همه خانواده های دادخواه به دیدن دایی شریفه عزیز میرن که فرزندشو رامین حسین بنایی رو رژیم اعدام میکنه و نام و نشانی بهش نمیده. دایی شریفه عزیز میگه
من نامی نشانی از فرزندانش ندارم. من در تکسی در اینستاگرام براش نوشتم مادر دایی شریف عزیز، از سال 60 عزیزانی هستند، مادرانی هستند که تا به امروز نتونستن نام و نشانی مکانی از فرزندانشون پیدا کنند و این تا بودن جمهوری اسلامی این مسئله ادامه داره. ما باید دست به دست هم بیش از 4 دهه جنایت، بیش از 4 دهه کشتار، همین الان که داریم راجع به جنایت‌های اتفاق افتاده صحبت می‌کنیم، نمیدونیم کدوم از زندان و کجای ایران دوباره خانواده‌ای به خانواده دادخواه اضافه نشده بود. هرچند که ما مائل نبودیم خانواده ما خانواده دادخواه بزرگ بشه، ولی به ما تحمیل شد و هر روز این خانواده متاسفانه با هزاران تأسف خانواده دادخواه بزرگ و بزرگتر شد و بزرگی خانواده دادخواه نشون دهنده اینه که ما دست در دست هم 4 دهه در کنار هم هستیم برای امر دادخواهی و مبارزمونو و راه عزیزانمونو ادامه خواهیم داد تا روزی که تک تک بعد از سرنگونی حکومت جنایتکار اسلامی و تک تک اینها رو در دادگاه‌های مردمی محاکمه خواهیم کرد و اون وقت هست که بفهمیم با بهنام عزیز چی کار کردن، با بچه هایی که در زندان قبل از اعدام باهاشون چی کار کردن و اون بخش از جنایت در اون دادگاه ها روشن خواهد شد. دوستان عزیز، در ادامه برنامه با ما باشین و گزارش یکی از خانواده های دادخواه، یکی از خانواده های 60 در ادامه 2 تا عزیز رو 67 تیرباران کردن. ویدا رستم علی پور یکی از شاهدان دادگاه مردمی ایران تریبونال در تمام این دوران که برای تمدید جلسه بازداشت موقت حمید نوری همیشه در اونجا حضور داشت و امروز گوش کنید به سخنان ویدا و اعتراضش رو ببینید. در اون ویدیو گفته به چیزی حمید نوری اعتراض کرده و گوش کنید و این صدای دادخواهی از دهه 60 به 98 و امروز به 12 اسفند به بهنام مادر بهنام محجوبی وصل شد. در ادامه برنامه با ما باشید. روزها و شبهای خیلی خوبی رو براتون آرزو میکنم تا برنامه آینده. سلام، در دادگاه استکهلم هستیم در کشور سوئد. امروز برای دادگاه حمید نوری اومده بودیم، معروف به حمید عباسی، که در سال 67 در زندان گوهردشت هزاران جوان رو به دار آورده. ما در ماه‌های گذشته که می اومدیم حمید نوری همیشه آیه قرآن میخوند و به کافران فحش میداد. من و خواهرانم به نامه برای دادگاه سوئد نوشتیم و شکایت کردیم و در نامه ذکر کردیم که این دادیار حمید نوری هم بچه‌های ما رو کشته، جوانای ما رو کشته و هم در دادگاه ما رو شکنجه روحی میکنه. دوباره قاضی دادگاه برای ما نامه نوشت که جلوی این کار رو میگیره و اجازه نمیده که حمید نوری این کار رو در دادگاه انجام بده. امروز حمید نوری طبق معمول در دادگاه شروع کرد به خوندن قرآن. کافران که صداش رو بستن و بهش گفتن ساکت باش و اجازه نداری و حمید نوری خیلی ناراحت شد بخاطر اینکه همیشه این کار رو میکرد و خانواده جانباختار رو اذیت میکرد با این کارش. طبق معمول همیشه الان 16 ماهه که ما دادگاه میاییم و قراره که دوباره در 30 ماهش دادگاه تمدید بشه و طبق معمول دادستان اعلام کرده که باید همچنان حمید نوری در انفرادی باشه چون ممکنه که مدارک و شواهد رو از بین ببره و حتی حمید نوری امروز در دادگاه گفتش که تمام حرفایی که شاکیان و شاهدان میزنن همه دروغ هست و اون همچین کاری رو انجام نداده.
در هر حال دادگاهش تمدید شده و به احتمال زیاد ما فکر میکنیم که در آپریل یا مای 2021 دادگاه حمید نوری برگزار بشه. من در سال 67 برادر و همسرم رو در زندان گوهردشت حمید نوری که دادیار هیئت مرگ بود ایضان من رو به دار آورد. من از اینجا درود میفرستم به گلهای خفته در خاوران و مادران خاور